درود بر شما. محمد لامعی هستم و میخوام بخش دیگری از کتاب حال درمانی با دستان شفابخش رو که نوشته باربارا آن برنن هست رو براتون بخونم. خوشحال میشم اگر لایک کنید و برای دوستان خودتون ارسال کنید. تقدیم به همه کسانی که در راه سفر به خانه اند. فصل 19، شنوایی برتر و مکالمه با آموزگاران معنوی. در ابتدا اطلاعاتی که توسط حس شنوایی خود دریافت می کردم جنبه کلی داشت. سپس با تمرین بیشتر جنبه تخصصی تری یافتند. به عنوان مثال در مورد فردی که برای شفا به نظرم می آمد عباراتی حاکی از عشق و اطمینان بخشی می شنیدم. بعدها این اطلاعات به حدی تخصصی شدند که نام افراد، بیماری های آنان یا در برخی از موارد رژیم غذایی و ویتامین های مورد نیاز و شیوه های علاج و داروهای لازم برای آنان را با گوش باطن می شنیدم. بسیاری از افرادی که از این دستورات شفاهی پیروی کردند تندرستی خود را باز یافتند. بهترین شیوه‌ای که برای تقویت حس شنوایی برتر می‌شناسم نوشتن شنیده هاست. کاغذ و قلم بردارید. در وضعیتی راحت و متمرکز بنشینید و با انجام تمرکز آگاهی خود را افزایش دهید. پرسشی را در ذهن خود مطرح کنید و سعی کنید حتی الامکان کاملا روشن باشد. حالا بر درخواست پاسخ این پرسش متمرکز شوید. پرسش را بر صفحه کاغذ بنویسید. قلم و کاغذ را در فاصله مناسب در دسترس قرار دهید و در انتظار پاسخ باشید. پس از مدتی سکوت به تدریج پاسخ را دریافت خواهید کرد. پاسخ مذکور در قالب تصاویر، عواطف، مفاهیم کلی، کلمات یا حتی روایح گوناگون به سراغتان می آید. این پاسخ را هر چه که باشد بنویسید. شاید آن را با پرسش خود بی ارتباط بیابید، اما باز هم به نوشتن ادامه دهید. چنانچه قالب پاسخ تغییر کرد، تماس خود را قطع نکنید و به نوشتن ادامه دهید. به تدریج عمل نوشتن به شکل دریافت اطلاعات سمعی جهت خواهد یافت. سعی کنید کلمات را عملاً بشنوید. تمرین کنید و باز هم تمرین کنید. تمام دریافت‌های خود را بنویسید و چیزی را از قلم نیندازید. پس از اتمام کار حداقل به مدت 4 ساعت کاغذ را کنار بگذارید. می توانید نوشته های خود را بعداً مطالعه کنید. مطمئن باشید آن را جالب خواهید یافت. برای آنچه که گفته شد دفتری فراهم کنید. پس از اینکه شخصاً این کار را به مدت 3 ماه هر روز صبح در هنگام طلوع خورشید انجام دادم، اطلاعات کلامی با چنان سرعتی به سراغم می آمدند که برای نوشتن آن دچار مشکل می شدم. بنابراین ندای درونی پیشنهاد کرد که ماشین تحریری بخرم. در اندک مدتی سرعت تایپ نیز برای این کار کفایت نمی کرد. به پیشنهاد مجدد ندای درونی ضبط صوتی خریداری کردم. در ابتدا تبدیل عمل نوشتن به سخن گفتن با صدای بلند دشوار بود. صدای سخن گفتنم با سکوتی که برای تمرکز نیاز داشتم تداخل می کرد. با تمرین بیشتر این دشواری رفع شد. قدم بعدی انجام همین کار در مقابل فردی دیگر و سپس در برابر گروهی از افراد بود. این عمل به خصوص به این دلیل آزاردهنده بود که در عمل مجراگری کلامی مجرا صرفاً قادر است چند کلمه اول هر جمله را بشنود. این عمل مستلزم مقدار زیادی ایمان و تلاش است، زیرا صدای مجرا
مانع شنیدن تمام جمله می گردد و او ناچار است از آن پس خود را به ندای درون بسپارد و امیدوار باشد که آنچه میگوید با ندای درون مطابقت داشته باشد. تجربه دسترسی به اطلاعات شفاهی ناگریز این پرسش را پیش می کشد که آنکه در درون سخن میگوید کیست؟ قدر مسلم این است که من صدایی میشنوم، اما پرسش در این است که آیا آن را خود خلق میکنم یا منشأ دیگری دارد؟ آیا میدانید بهترین روش برای کشف پاسخ این راز چیست؟ از خود صدا بپرسید. این همان کاری است که من کردم و صدا پاسخ داد. نام من هیوآن است، راهنمای معنوی تو. معنی هیوآن چیست؟ بادی که در گذر اعصار حقیقت را نجوا می کند. منشأ این باد کجاست؟ کنیا. درست است که من در گذشته تصاویری از اشباح و فرشتگان را مشاهده کرده بودم، اما اکنون آنها با من صحبت می کردند. در اندک زمانی می توانستم تماس با آنان را در بدن خود حس کنم و هنگامی که آنان را در اتاق می دیدم رایحه‌ای دلانگیز را استشمام می کردم. آیا این تمثیل بود یا واقعیت؟ تمام برداشت‌های شخصی من از طریق حواس به وجودم راه می‌یافتند و اکنون که این حواس گسترش یافته بودند، ابعاد بینشم عظیمتر و پهناورتر شده بود. تمام کسانی که صاحب حواس توسعه یافته هستند چنین حسی را تجربه می‌کنند. قدر مسلم این احساس برای من کاملاً واقعی است و شما صرفاً به واسطه تجربه شخصی این حواس را خواهید فهمید. دریافت اطلاعات حاصل فراسوی قدرت ادراک ما قرار دارد، اما اگر به این روند فرصت استمرار دهیم، دفعتاً تمام اطلاعات را درک خواهیم کرد. عمل مجراگری برای برقراری ارتباط با راهنمای درون اطلاعاتی فراسوی ذهن زنجیره‌ای به دست می‌دهد و می‌تواند با عمق وجودی افراد تماس حاصل نماید و فراتر از محدودیت‌های انسانی به روح دست یابد. معمولاً در ابتدای قرائت هر بیماری راهنمای من هیوآن صحبت می‌کند. در آن هنگام من به گونه‌ای منفعل و غیر ارادی در حال دریافت اطلاعات می باشم. سپس در زمانی معین هیوآن پیشنهاد می کند که برای روشن‌تر شدن شرایط بیمار پرسش‌های خود را مطرح کند. فکر می کنم بدین شکل بهترین نتیجه حاصل می شود، زیرا راهنماها معمولاً منشأ بیماری را بهتر از ما می شناسند. آنان مستقیما به دیوار دفاعی فرد نفوذ می کنند و به کانون مشکل یا بیماری وارد می شوند. بنابراین هنگامی که هیوآن قرائت را آغاز می کند، در رسیدن به اطلاعات عمیق‌تری که در شناسایی بیماری مفید است وقتی تلف نمی گردد. در طی قرائت من نیز پرسش‌هایی را با هیوآن مطرح می کنم و معمولاً این کار را در سکوت انجام می دهم. این پرسش می تواند مربوط به تصویری از موقعیت یا هر یک از اعضای بدن باشد، یا می توانم توضیح مشکلی معین را به صورت شفاهی از او درخواست کنم. حتی گاهی پرسش‌هایی از این قبیل می پرسم: آیا این بیماری سرطان است؟ معمولاً پاسخ‌ها کاملاً تخصصی هستند، اما این کار همیشه ساده نیست، به خصوص هنگامی که من در مورد بیماری یا مطلب مورد سوال نگران باشم. در این هنگام من راه جریان اطلاعات را مسدود می کنم و ناچارم برای ادامه کار مجدداً تمرکز کنم. اکنون وقت آن رسیده که شما هم این عمل را بیاموزید. تمریناتی برای دریافت هدایت معنوی. کاملا صاف بنشینید و در وضعیت مدیتیشن قرار گیرید.
البته کمی فرو رفتگی در ناحیه کمر اشکالی ندارد. می توانید روی صندلی بنشینید و از پشتی آن برای تکیه دادن استفاده کنید، یا شاید وضعیت یوگا و نشستن بر روی بالش به حالت چهارزانو را ترجیح دهید. در هر حال از راحتی خود مطمئن شوید. 1. چنانچه از گروه لمسی ها هستید، چشمانتان را ببندید و فقط تنفس خود را در دم و بازدم دنبال کنید. در صورت تمایل می توانید جملاتی مانند تعقیب نفس برای تمرکز را به کار برید. جریان هوا را به وسیله چشم درون در بدن خود دنبال کنید. بدین وسیله حواستان ارتقا می‌یابد و در صورت تمایل می توانید انرژی حاصل را نیز در درون خود دنبال کنید. 2. اکنون اگر از نوع بصری هستید، لوله‌ای طلایی را در طول نخاع در معبر جریان اصلی نیرو در حاله تصور کنید. توپی به رنگ سفید طلایی را در بالای سرتان تجسم کنید. در حالی که با آرامش به تنفس مشغول هستید، توپ به آرامی در امتداد لوله طلایی به پایین آمده و به مرکز وجودتان در شبکه خورشیدی نزدیک می شود. در ناحیه شبکه خورشیدی می توانید به بزرگ کردن توپ بپردازید. ابتدا بگذارید جسمتان را از نور طلایی پر کند. بزرگ کردن گوی را آنقدر ادامه دهید که اتاق را بپوشاند. چنانچه به مدیتیشن جمعی مشغولید، گویهای زرین سایرین را نیز تصور کنید که با یکدیگر حلقه‌ای زرین می‌سازند و اتاق را می‌پوشانند. اجازه دهید گوی باز هم بزرگتر شود، از اتاق بزرگتر، به اندازه ساختمانی که در آن هستید. سپس محله، شهر، ایالت، کشور، قاره، کره زمین و حتی بزرگتر از آن. این کار را به آرامی انجام دهید. آگاهی خود را به حرکت درآورید تا گوی زرین را در امتداد ماه و ستارگان بزرگتر کند. تمام کیهان را با نور زرین و درخشان بپوشانید. خود را بخشی از کیهان در وحدت با آن و در نتیجه در وحدت با پروردگار در نظر گیرید. اکنون درخشش نور را با همان شدت حفظ کنید و با معکوس کردن مراحلی که ذکر شد آن را به درون خود بازگردانید. وجود خود را از نور و دانش کیهان انباشته کنید. حتما این کار را آهسته و گام به گام انجام دهید. نیروی مهیبی را که اکنون در حاله تان جریان دارد حس کنید. در حین عمل بازگشت این دانایی را به حوزه خود وارد کردید که با خالق وحدت دارید. 3. اگر از نوع سمعی هستید، در تمام طول مدیتیشن می توانید صرفاً از یک مانترا استفاده کنید. می توانید از نامی مقدس به عنوان ذکر یا مانترا استفاده کنید. نامهایی از قبیل اوم، ساتنام، عیسی یا عباراتی مانند آرامگیر و بدان که من خدایم. حتی می توانید یکی از نوت‌های موسیقی را به کار برید. برخی از روزها برای تمرکز تلاش بیشتری به خرج می دهم. بنابراین گاهی برای خاموش کردن ذهن خود از ترکیبی از مدیتیشن های فوق استفاده می کنم. برخی از روزها نیز صرفاً یکی از مانتراها کفایت می کنند. برای مدیتیشن و تمرین بیشتر برای رسیدن به وضعیت سکون و افزایش حساسیت حواس، انجام تمرینات کتاب تسلط آگاهانه اثر جک شوارتز را اکیداً توصیه می کنم. این کتاب در برگیرنده مجموعه کاملی از این نوع تمرینات است که با اذهان غربی ها مناسبت دارند و بسیار مؤثرند. اکنون که در وضعیت تمرکز قرار گرفته ذهن خود را آرام کردید، می توانید راهنمایی های معنوی را
بیاموزید. مجرا شدن برای دریافت هدایت درونی آموزگاران معنوی. هر فردی دارای چندین راهنما است که او را در طول زندگی هدایت کرده همواره با او هستند. علاوه بر این، هر کسی راهنماهای دیگری نیز دارد که در طی آموزش‌های معینی با او همراه می‌شوند و برای آموزش همان تعالیم انتخاب شده‌اند. به عنوان مثال، چنانچه در حال یادگیری هنری هستید، راهنماهای هنرمند الهام بخش شما خواهند بود. در هر نوع فعالیت خلاقه‌ای که بدان مشغول باشید، مسلماً توسط آموزگارانی که در جهان روح با آن تنوع به خصوص فعالیت ارتباط دارند، الهامات لازم را دریافت می‌نمایید. قالب‌های آن جهان کاملتر و زیباتر از آنند که بتوانیم آنان را در طبقه فیزیکی متجلی سازیم. برای تماس با راهنمای خود در سکوت بنشینید و در ادراکی بی دغدغه غوطه‌ور شوید. یعنی صرفاً بدانید که با خداوند وحدت دارید و بارقه الهی در هر ذره از وجودتان قرار دارد و کاملاً در امنیت هستید. این خصوصیات به شما فرصت می‌دهد تا در درون به وضعیتی آرام دست یابید تا بدین وسیله امکان شنیدن هر صدایی برایتان میسر گردد. به طور کلی، هنگامی که من برای دریافت راهنمایی بالاتری از آگاهی صعود می کنم، تجربه درونی زیر را می گذرانم. به دلیل حضور راهنمایی که از عشق و نور سرشار است، در درون خود احساس هیجان می کنم. سپس اشعه‌ای از نور سفید را در بالای سرم می بینم و خود را آنقدر بالا می برم تا به آن برسم. می توان گفت به وسیله چشم باطن به آن می رسم. هنگامی که ابری صورتی از عشق به سویم پایین می آید، هیجان درونیم فروکش می کند و در احساسی از عشق و امنیت غوطه‌ور می گردم. سپس به وضعیت بالاتری از آگاهی وارد می شوم. در اینجا برای تنظیم با این آگاهی تغییراتی در جسم به وجود می آید. از قبیل گردش بیشتر لگن به سمت جلو و صاف شدن ستون فقرات. امکان دارد در این حال برای باز کردن چاکرای گلو به طور غیر ارادی خمیازه بکشم. صدای راهنما از طریق همین چاکرا به گوش می رسد. با ارتقاء بیشتر به وضعیت مقدسی از فیض وارد می شوم. معمولاً در این حال آنان را می بینم و صدایشان را می شنوم. در آغاز قرائت به بالا رفتن ادامه می دهم. معمولاً 3 آموزگار مرا هدایت می کنند. فردی که برای دریافت کمک به نزدم آمده معمولاً توسط این راهنماها همراهی می گردد. تجربه نور، عشق و فیض است که رابطه ما را با راهنمایان برقرار می سازد. چنانچه در هنگام مجراگری این کیفیات را در خود به ظهور رسانیم، به احتمال قریب به یقین اتصال برقرار نمی شود. راهنما به هر شیوهی که برای ما سهل‌تر باشد با ما ارتباط برقرار می کند. این ارتباط می تواند در قالب مفهومی کلی، کلام مستقیم و تصاویر نمادین یا عینی از واقعی چون تجربیات گذشته باشد. هنگامی که ایجاد ارتباط از طریق هر یک از قالب‌هایی که ذکر شد دشوار باشد یا دریافت کننده از پیام دریافتی دچار ترس شود، راهنمایان قالب ارتباط یا زاویه تماس را تغییر می‌دهند. به عنوان مثال، چنانچه من از مفهوم به خصوصی در کلمات دریافتی بترسم یا فردی پرسشی بحث برانگیز را مطرح کرده باشد،
من به طور ناخودآگاه از جایگاه آرامش و تعادل درونی می‌گریزم و دیگر قادر به شنیدن سخنان راهنما نخواهم بود. سپس ناچارم چند دقیقه تلاش کنم تا مجدداً به آن جایگاه و وضعیت پیشین بازگردم. چنانچه باز هم نتوانم کلمات را تشخیص دهم، راهنمایان احتمالاً با مفاهیم کلی سخن میگویند تا من آن را با کلمات خود تشریح کنم. این وضعیت به تدریج تحت شعاع کلام آنان قرار میگیرد و ارتباط مجدداً اصلاح می شود. چنانچه این شیوه نیز کارساز نباشد، تصویری در پیش رویم قرار می دهند و من آن را تشریح می کنم تا با کمک بیمار مفهوم نمادی آن را کشف کنیم. تجربیات درونی من در مورد ارتباطات کلامی به شرح زیر است. در وضعیت 4 زانو می نشینم و کف دستانم را روی زانو قرار می دهم. ابتدا تمرکز می کنم. از نظر من این عمل مانند فرستادن حس لامسه همچون لنگری به درون بدنم است. گویی زیربنای قدرتمندتر از جنس انرژی در خویش تحتانیم می سازم. با اتمام این پیریزی شروع به صعود می کنم و بر نوری متمرکز می شوم. در این حال کف دستانم را رو به بالا نگاه می دارم و در نقطه به خصوصی از این عروج با راهنمایان تماس برقرار می شود. این حالت را نیز به طور محسوسی لمس می کنم. راهنما را پشت شانه راستم می بینم و ابتدا چند کلمه ای را از آن جهت می شنوم. هنگامی که هر دو کاملا آماده شدیم، انگشتان دو دستم را روی هم می گذارم و در مقابل شبکه خورشیدیم قرار می دهم. این عمل به حفظ تعادل حوزه انرژی و پایداری وضعیت آگاهی ارتقا یافته‌ام کمک می کند. تنفس سایشی از راه بینی نیز می تواند مفید باشد. در اینجا معمولاً ارتباط کلامی برقرار می شود. کلمات ابتدا از جانب شانه راست می آیند. با عمیق‌تر شدن ارتباط فاصله کلمات نزدیکتر می شوند و اندکی بعد دیگر مکسی بین شنیدن و گفتن وجود ندارد و جهت کلمات راهنما از شانه راست به کاسه سرم منتقل می شود. راهنما دقیقاً به اندازه من شده در من حلول می کند و در هنگام سخن گفتن دستها و بازوان مرا حرکت می دهد. ضمناً با این کار حوزه انرژی مرا متعادل ساخته انرژی بیشتری را به چاکراهایم می فرستد. بدین وسیله انرژی را در سطح بالا و متمرکز حفظ می کند. خویش من گویی به سوی بالا شناور می شود. به تمام این سخنان گوش می دهد و صحنه را نظاره می کند. در عین حال احساس می کنم در وجود راهنمایم فرو می روم. گویی با هم یکی هستیم. در چنین شرایطی خود را بسیار بزرگتر از باربارا احساس می کنم. در پایان مکالمه به تدریج رابطه ما قطع می شود و او از من جدا می شود. سپس آگاهی فردی من به بدن و خویش فردیم سقوط می کند. معمولاً در این هنگام بسیار خجالت زده‌ام. حواس چاکراها. در امر ارتباط تاکنون از حواس بینایی، شنوایی، لامسه و بویایی یاد کرده ایم. اگرچه این اتفاق به ندرت رخ می دهد، اما به نظر من از طریق حس چشایی نیز می توان ارتباط برقرار کرد. در مطالعه روند برقراری ارتباط متوجه شدم که هر یک از حواس مذکور به یکی از چاکراها مربوط هستند. یعنی ما از طریق مکانیزم حسی هر یک از چاکراها می توانیم به اطلاعات مورد نیاز دست یابیم. هنگامی که فردی را مشاهده می کنم و او در حال برقراری ارتباط با راهنماست، می توانم چاکرایی را که او برای تماس استفاده می کند شناسایی کنم. معمولاً چاکرای درگیر بسیار فعال است و در حین ارتباط انرژی بسیار بیشتری را از خود عبور می دهد. توجه داشته باشید که ما معمولاً
قادر نیستیم حواسی چون احساس لرزش، راست شدن موی بدن، جریان انرژی، دردها و لذات جسمی، شادی، ترس، خشم و اشراق، الهام و آنچه که به حس ششم موسوم است را از یکدیگر تمیز دهیم. اما به نظر من آنها با یکدیگر تفاوت زیادی دارند. این تفاوت‌ها در جدول 19.1 تشریح شدند. ما دوست داشتن یا عشق ورزیدن را در زمره حواس محسوب نمی‌کنیم، ولی به عقیده من این درست نیست. کافی است در هنگام عشق ورزیدن به کسی یا احساس عشق به حالات خود دقت کنیم. البته باید گفت که عشق ورزی یا دوست داشتن به طور مطلق در طبقه بندی حواس قرار نمی گیرند. روشن است که دوست داشتن کیفیتی فراتر از حس است. در واقع می توان گفت عشق روشی برای هماهنگی و انطباق با دیگران است. نوع اطلاعات دریافتی از هر یک از چاکراها با دیگری تفاوت دارد. نخستین چاکرا دریافت کننده اطلاعات مربوط به لامسه است، یعنی احساساتی چون تعادل و یا عدم تعادل، لرزه هایی که در طول ستون فقرات به حرکت در می آیند، درد جسمی در قسمتی از بدن، احساس بیماری یا تندرستی، امنیت یا خطر. شفاگران قادرند جهت کسب آگاهی از وضعیت بیمار از این اطلاعات استفاده کنند. اگر شفاگر وجود نوعی بیماری را حس کند و بداند که مربوط به خودش نیست، در می‌یابد که سوژه بیمار است. به عنوان مثال، هنگامی که دست خود را بر روی پای بیمار می‌گذارد، چنانچه دست یا پایش به درد آید، خواهد دانست که پای بیمار درد می‌کند. تمام این اطلاعات از طریق چاکرای اول جریان می‌یابند و چنانچه شفاگر وجود خود را پاکسازی کند، به عنوان منعکس کننده عمل می‌کند و می‌تواند اطلاعات دریافت شده را به کار گیرد. در این هنگام او می‌تواند بین حس خود و بیمار تمایز قائل شود. اگر شفاگر در پای خود دردی حس کند، بهتر است بداند که آیا پیش از ورود بیمار دچار این درد بوده یا آن را از بیمار دریافت کرده است. البته در این روش تشخیصی نقایصی وجود دارد، زیرا او در مواجهه با بیماران به سرعت درد آنان را به خود منتقل می کند. چاکرای دوم مجرای عاطفی است. این اطلاعات می توانند مربوط به شفاگر یا بیمار باشند. در اینجا نیز شفاگر برای تشخیص عواطف خود از عواطف بیمار می بایست از حوزه انرژی خود استفاده کند. این کار با تمرین و مقدار زیادی تجربه میسر می گردد. به عنوان مثال، شفاگر احساس عاطفی بیمار در رابطه با درد پایش را در خود حس می کند. شاید بیمار از ناخوشی خود خشمگین یا وحشت زده باشد. شاید نگران باشد که مبادا درد پا نشانه بیماری خطرناکی باشد. استفاده از این اطلاعات بی نهایت اهمیت دارد، زیرا بیماری با عواطفی همراه است که میبایست به طریقی تطهیر و پاکسازی شود. چاکرای سوم مجرای اطلاعاتی مبهم است. اطلاعاتی از قبیل فکر میکردم با من تماس بگیری و همین طور شد و حس ششم به من میگوید که امروز نباید با آن هواپیما پرواز کنم. ممکن است حادثه‌ای رخ دهد. چنانچه فردی وجود موجوداتی از جهانهای نامرئی را در چاکرای سوم خود حس کند، احساسی مبهم از حضور فردی در اتاق، مکان او، شکل و قامتش و نیت او دوستانه یا خصمانه دریافت خواهد کرد. چاکرای اول اطلاعات لامسه‌ای حضور فرد نامرئی و دومین چاکرا عواطف او را دریافت خواهد کرد. در مثال درد پا، چاکرای سوم منتقل کننده برداشتی عمیقی در رابطه با درد خواهد بود، مانند ارتباط درد با زندگی بیمار و الهاماتی در مورد علل بروز آن.
چاکرای چهارم مربوط به عواطف عاشقانه است. محدوده این عشق فراسوی خویش فردی، همسر یا خانواده اوست و بشریت و تمام حیات را در بر میگیرد. با استفاده از چاکرای چهارم میتوان وجود عشق در دیگران، کمیت و کیفیت آن را حس کرد، ولو اینکه او دارای کالبد فیزیکی نباشد. این چاکرا عشق تمام بشریت را دریافت می کند. در مثال درد پا، فرد می تواند از طریق این کانون انرژی عشق خود به بیمار و بالعکس را حس کند. در ضمن بدین وسیله با تمام مخلوقاتی که بدین درد مبتلا بوده یا هستند احساس همدردی می کند. چاکرای پنجم دریافت کننده اصوات، موسیقی، کلمات، روایح و مزه های مختلف است. این اطلاعات بسته به اینکه از کدام لایه حال منشأ میگیرند می توانند بسیار دقیق باشند. به فصل 20 مراجعه شود. در مثال بیماری که از درد پا رنج میبرد، شفاگر با استفاده از این چاکرا می تواند شرح کاملی از بیماری را در بعد فیزیولوژیکی دریافت کند. مانند عباراتی چون این بیمار به التهاب وریدی مبتلاست، یا در اثر پوشیدن کفشی تازه عضلات کشیده شدند و ماهیچه ساق پا دچار انحراف شده است. ممکن است توسط چاکرای پنجم صوتی که در درمان بیماری تأثیر بسیاری دارد آشکار شود. چاکرای ششم آشکار کننده تصاویری است که ممکن است از نظر بیمار دارای مفاهیمی نمادین و کاملا شخصی یا عینی باشد. تصاویر عینی به وقایعی مربوط هستند که قبلا رخ دادند، در حال حاضر رخ می‌دهند یا در آینده واقع خواهند شد. البته آنچه که به آینده مربوط می شود نیز در حال حاضر وجود دارد. هنگامی که از کلمه تصویر استفاده می کنم، لزوماً منظورم این نیست که با چشم دیده می شوند، بلکه به تصویری ذهنی اشاره می کنم که تأثیری عمیق و نیرومند بر جای می گذارد و موجب می شود آن را به گونه‌ای دریافت کنیم که در صورت تمایل بتوانیم آن را بر روی کاغذ بکشیم یا مجدداً در ذهن خود تجسم کنیم. به عنوان مثال، در مورد درد پا، چاکرای ششم میتواند تصویری از لخته خون مربوط به التهاب وریدی را نشان دهد، یا ممکن است شفاگر عضله کشیده شده را مشاهده کند. این به علت اصلی بیماری بستگی دارد. تصویر ممکن است در پرده ذهنی شفاگر نقش ببندد، درست مانند تصویر تلویزیون، یا شاید همچون تصویری عادی در درون به وجود آید. این چاکرا ضمناً میتواند تصویری نمادین را آشکار کند که برای بیمار معنای به خصوصی داشته و به احتمال زیاد مفهوم خاصی برای شفاگر نداشته باشد. تصویر نمادین فوق نیز بر پرده ذهنی شفاگر نقش می‌بندد. چاکرای ششم می تواند تجربیات مربوط به گذشته را در قالب تصاویر نشان دهد، یعنی تجربیاتی که به بیماری مربوط می شوند، مانند تصویری از دوران کودکی بیمار هنگامی که او از سه‌چرخه سقوط کرده و پایش دچار ضرب دیدگی شده است. این تصویر حتی ممکن است 25 سال بعد توسط شفاگر رؤیت گردد. این نوع دسترسی مستقیم تا حدودی شبیه تماشای فیلم است. به یاد داشته باشید که من به دریافت تصاویر اشاره کردم. دریافت به معنی ادراک است. ادراک یعنی دریافت آنچه که قبلا وجود داشته است، چه در شکلی نمادین و چه به صورت عینی. تصویرسازی روندی کاملا متفاوت است. روند تصویرسازی به مفهوم خلق عمدی و فعالانه تصویر است. در این عمل ما تصویری را در ذهن خود به وجود می آوریم و به آن انرژی می دهیم. چنانچه این تصویر را با وضوح کامل و به مدت کافی در ذهن نگاه داریم و انرژی آن را تأمین کنیم، در نهایت می توانیم آن را در زندگی خود به تجلی درآوریم. بدین ترتیب قالب و عنصری خلق کرده ایم که
تصویر در آن رشد کند. به هر میزان که تصویر مذکور واضح‌تر و انرژی عاطفی که به آن می‌دهیم بیشتر باشد، امکان حضور آن در واقعیت افزایش می‌یابد. چاکرای هفتم اطلاعاتی را منتقل می‌کند که دارای مفهومی مطلق هستند. منشأ این اطلاعات فراسوی حواس محدود انسان و سیستم ارتباطات او قرار دارد. فردی که برای این دسته از اطلاعات مجرا می شود، پس از جذب و درک عمیق مفاهیم باید آنها را توسط کلمات خود تشریح کند. بسیاری از اوقات هنگامی که من به وسیله کلمات خود به تشریح مفاهیم می پردازم، هیوآن از معبر چاکرای پنجم وارد می شود و کلمات بسیار روشنتری را در بیان مطلب به کار می بندد. این مفاهیم در نگاهی کلی القا کننده حسی از دانایی هستند. دریافت کننده وحدت و یکی شدن با خود مفهوم را تجربه می کند. در مثال درد پا، چاکرای هفتم می تواند وضعیت حیاتی فرد را تا جایی که به درد پا مربوط می شود آشکار سازد. حواس چاکراها در ستون مختلف هستی. اکنون که اطلاعات مربوط به هر یک از چاکراها را به طور عمومی شناختیم، می‌خواهیم به ابعاد مختلف هستی که در فصل 7 و 15 تشریح شد نگاهی بیاندازیم. در این فصل درباره ابعاد فیزیکی اثیری، کلیشه اتری، آسمانی، کلیشه کتری و ساکنین هر یک از این جهانها بحث کردیم. ضمناً اشاره کردیم که فراسوی بعد هفتم نیز سطوحی وجود دارند برای دریافت محرک‌ها و اطلاعات حسی. در هر یک از این سطوح چاکرای مربوط به همان حواس در آن بعد به خصوص گشوده می‌گردد. چنانچه مایلید هر یک از سطوح حاله را ببینید، باید چاکرای ششم را در کالبد مورد نظر بگشایید. به عنوان مثال، اگر مایلید نخستین کالبد حاله را مشاهده کنید، باید چاکرای ششم این کالبد را به کار گیرید و اگر می‌خواهید کالبد دوم را ببینید، باید چاکرای ششم را در کالبد دوم بگشایید. مبتدیان هنگامی که آغاز به دیدن حاله می‌کنند، معمولاً نخستین لایه را مشاهده می‌کنند، زیرا چاکرای ششم مربوط به کالبد اول را می‌گشایند. با کسب تبحر بیشتر، آنان خواهند توانست چاکرای ششم مربوط به لایه‌های بعدی را نیز گشوده کالبدهای مربوط را رؤیت نمایند. گشودن چاکرا در لایه‌هایی که فراسوی کالبد چهارم قرار دارند بدین معنی است که می توانیم ساکنین سایر طبقات هستی را مشاهده کنیم. این امر تا حدودی زندگی شخصی ما را دچار اختلال می کند و عادت کردن به این وضعیت محتاج زمان است. به عنوان مثال، بسیاری از اوقات ضروری است که بین ادامه مکالمه با راهنما یا توقف مکالمه و گوش سپردن به او که در همان لحظه در حال سخن گفتن است، یکی را بگزینیم. من اوقات بسیاری را در این دوگانگی سپری کردم. افرادی که چنین چیزی را تجربه می کنند به سهولت توسط سایرین به دروغگو بودن متهم می شوند. برای شنیدن صدای موجودی که در طبقه اثیری زندگی می کند، باید چاکرای پنجم خود را در سطح اثیری بگشاییم. اگر مایل باشیم صدای راهنمایی را در لایه پنجم بشنویم، باید چاکرای پنجم را در سطح پنجم حوزه باز کنیم. اگر بخواهیم یکی از راهنمایان طبقه اثیری را مشاهده کنیم، باید چاکرای ششم را در لایه چهارم بگشاییم. برای دیدن یکی از راهنمایان طبقه پنجم باید چاکرای ششم را در سطح پنجم به کار گیریم و به همین ترتیب الی آخر. همانطور که در فصل 7 گفته شد، در قلب چاکرا و بین سطوح مختلف آن دریچه ها یا مهره هایی وجود دارد. این مهره ها یا دریچه ها برای انتقال از سطحی به سطح دیگر می باید باز شوند. افزایش ارتعاشات سیستم انرژی ما
این امر را میسر می‌سازد. افزایش و حفظ ارتعاشات هاله به معنی تلاشی سخت برای پاکسازی و تطهیر حوزه انرژی است. برای درک سطوح برتر حاله باید حوزه انرژی خود را کاملا پاکسازی کنیم. در پی این امر حساسیت ما در زندگی روزمره افزایش می‌یابد و ناچاریم در قالب رژیم‌های غذایی، ورزش و تمرینات معنوی که در بخش 6 تشریح خواهد شد از خویش به دقت مراقبت کنیم. هر یک از سطوح حاله از لحاظ ارتعاش نسبت به سطح قبلی یک اکتاو بالاتر است. ارتقاء خودآگاهی به سطوح برتر به معنی بالا بردن ارتعاش در وضعیت آگاهی است. این لزوماً تکلیفی ساده نیست، زیرا چنان که در فصول مربوط به انگیزه های روانی دیدیم، هر گونه افزایشی در انرژی حاله موانع انرژی را برطرف می کند و ما را به تجربیاتی هدایت می نماید که در اعماق ناخودآگاه خود مدفون کرده ایم. زیرا این وقایع در زمان رخ دادن چنان تهدیدآمیز بودند که مایل نبودیم آنها را احساس کنیم. تمرینات مدیتیشن برای افزایش تجربیات در هر یک از سطوح حوزه انرژی. تمرینات بسیاری را می‌شناسیم که برای تجربه هر یک از سطوح حوزه بسیار مفیدند. این تمرینات در جدول 19.4 فهرست شده‌اند. به عنوان مثال برای افزایش تجربیات مربوط به نخستین لایه حاله، تمرینات مدیتیشن قدمزنی لامسه‌ای یا آزادسازی تنش‌های عمیق مفید هستند. برای لایه دوم در آرامش بر تندرستی خود تمرکز کنید. در سطح سوم تمرین مربوط به تمرکز ذهن به کار می آید. برای لایه چهارم بر نور سرخ عشق یا عشق به گلها مدیتیشن کنید. برای سطح پنجم از تمرینات صوتی یا شنیداری استفاده کنید. در لایه آسمانی بر وحدت با آگاهی مسیحا متمرکز شوید. برای تجربیات مربوط به لایه هفتم در وضعیت تمرکز بنشینید و این مانترا را به کار گیرید: آرام گیر و بدان که من خدا هستم. مروری بر فصل 19. 1. بهترین راه برای آموختن حس شنوایی برتر چیست؟ 2. چگونه می توان هدایت معنوی را دریافت کرد؟ در این هفته حداقل 3 بار این تمرین را انجام دهید. 3. راهنمای شما در چه قالبی با شما ارتباط برقرار می کند؟ روش او را توضیح دهید. 4. حواس مربوط به هر یک از 7 چاکرا را تشریح کنید. 5. اگر بخواهید یکی از راهنمایان را در سطح کلیشه کتری مشاهده کنید، کدام چاکرا را در چه سطحی می گشایید؟ 6. اگر بخواهید صدای راهنما را در سطح اسری بشنوید، کدام چاکرا را در چه سطحی می گشایید؟ 7. اگر فردی دارای احساسی مبهم از حضور کسی در گوشه‌ای معینی از اتاق باشد و نیت او را خصمانه تشخیص دهد، از کدام چاکرا استفاده کرده است؟ این موجود در کدام یک از سطوح حاله او زندگی می کند؟ 8. چگونه چاکرای بخصوصی را در لایه بخصوصی از حاله می گشایید؟ 9. تفاوت عمده باصره درونی و دریافت اطلاعات از طریق ارتباط با راهنما چیست؟ سرفصل‌هایی جهت اندیشیدن. 10. گوش سپردن به هدایت درونی راهنمایان چه تغییراتی را در زندگی به وجود می آورد؟ 11. چه مقاومتی در درون شما موجب می شود که از مشاهده راهنما در عمل محروم باشید؟ 12. از راهنمای خود بپرسید که چگونه می توان از هدایت درونی بیشتری بهره مند شد. پاسخ چیست؟ 13. تصویر یا باور منفی شما از وقایع ناخوشایندی که در صورت پیروی از ندای درون رخ می دهد
چیست؟ این باور با تجربیات دوران کودکی شما چه ارتباطی دارد؟ با توجه به این رابطه یا تصور، ارتباط شما با خداوند چگونه است؟ 14. اگر ما مخلوقاتی صاحب اختیار هستیم، نقش پیشبینی در این میان چیست؟ 15. استفاده از این نوع ادراک چه تغییری در زندگی شما به وجود می آورد؟ 16. تفاوت بین تصویرسازی و ادراک چیست؟ فصل 20. استعاره هیوآن درباره حقیقت هستی. مخروط ادراک. در فصل قبل درباره گشودن قوه ادراک در سطوح برتر هستی به واسطه افزایش سرعت در ارتعاشات حوزه انرژی بحث کردیم. شالوده این نظریه کیهانی چندین بعدی است که از طبقات مختلف تشکیل شده و هر یک از این طبقات دارای سرعت ارتعاشی به خصوصی هستند و همگی در فضایی واحد قرار دارند. هرچه طبقه‌ای پیشرفته تر و خالصتر باشد، سرعت ارتعاشات آن نیز بیشتر است. اکنون می‌خواهیم این کیهان چند بعدی را از دیدگاه سطوح ادراکی بررسی کنیم. هیوآن میگوید که هر یک از ما دارای مخروطی یا قیفی از ادراک هستیم که هستی را به واسطه آن درک می‌کنیم. برای توضیح این مفهوم میتوان از استعاره فرکانس استفاده کرد، بدین معنی که هر یک از ما ارتعاشات مربوط به دامنه فرکانسی معینی را دریافت میکنیم. ما آدمیان مایلیم حقیقت را از بعد ادراکی خود تعریف کنیم. این دامنه ادراکی نه تنها حواس معمول انسان را در بر میگیرد، بلکه به واسطه ابزاری چون میکروسکوپ و تلسکوپ گستره وسیع‌تری از دریافت‌های حسی و ادراکی را شامل می شود. از دیدگاه ما هر آنچه که در محدوده مخروطی ادراکی ما جای گیرد حقیقت است و سایر مفاهیم که خارج از این میدان واقع شده‌اند واقعیت ندارند. آنچه که ما حس و درک نمی کنیم از نظر ما وجود ندارد. هرگاه ابزار جدیدی ابداع می کنیم بر وسعت مخروط ادراک خود می افزاییم و مفاهیم تازه‌ای به حوزه فهم و در نتیجه قلمرو حقیقت وارد می گردند. همین مطلب در مورد حواس برتر صدق می کند، ولی در اینجا ابزار مورد استفاده ما بدن و حوزه انرژی خود ماست. هنگامی که به واسطه ی حس برتر چیزهای بیشتری را درک می کنیم، پدیده های نوینی رنگ حقیقت می گیرند. من با بهره‌گیری از شکل آشنای منحنی طاقی نموداری رسم کردم تا این پدیده بهتر مشخص شود. شکل 21 الف محور عمودی نمایانگر درجه خلوص حواس و محور افقی نشانگر دامنه فرکانسی حواس است. منحنی طاقی که در وسط قرار دارد محدوده حواس معمولی انسان را نشان می‌دهد. محدوده حواس و دریافت‌های روشن و بدیهی ما توسط دو خطچین عمودی نشان داده شده است. محدوده نقطه چینی که زیر منحنی قرار دارد ولی خارج از فضای بین دو خطچین موازی است، نشانگر آن بخش از حواس ماست که دارای حساسیت بسیار پایینی می باشد و ما ترجیح می دهیم دریافت‌های این بخش از حواس خود را نادیده گیریم. اما چنانچه تمام دریافت‌های حواس خود را بپذیریم، می توان گفت تمام فضای نقطه چین که زیر منحنی قرار دارد مبین چیزی است که ما آن را کیهان واقعی می نامیم و آن را در زمره حقیقت محسوب می کنیم. حال بیایید این نمودار را از دیدگاه برهمن و مایا که از مفاهیم بودیستی هستند بررسی کنیم. مایا جهان متجلی و بر اساس تعالیم بودایی توهم است. برهمن حقیقت مطلق است که در پس مایا قرار دارد و حافظ جهان متجلی است. این کلمه را نباید با برهمن
یعنی کاهن بودایی اشتباه گرفت. در مکتب بودا برای سفر به ماوراء توهم که تمام رنجها را در بر میگیرد و استحاله به برهمن یا دریافت نور مدیتیشن به کار می رود. در اینجا نیز به اصطلاحی برخورد می کنیم که به مخروط ادراک شباهت زیادی دارد. نمودار 21 به مخروط ادراک را از دیدگاه مفاهیم برهمن و مایا نشان می دهد. جهان متکی مایا درون مخروط ادراک ما جای دارد، در حالی که عالم تجلی نیافته برهمن خارج از آن قرار دارد. نظام آشکار تبیین شده که توسط دیوید بوهم مطرح شد در محدوده مخروط ادراک قرار دارد و نظام ناشناخته پیچیده خارج از آن. در شکل 22 الف می توان تأثیر ادراک حاصل از حس برتر را مشاهده کرد. من آنچه را که پیش از این غیر واقعی و عدم می نامیدم حقیقت معنوی می خوانم. هنگامی که دامنه حواس خود را از لحاظ ارتعاشی به سطح بالاتری می رسانیم، جهان معنوی غیر مادی را حقیقی می یابیم. هرچه از حس برتر خود بیشتر بهره گیریم و دامنه ادراک حواسمان گسترش یابد و به تبع خود قسمت بیشتری از جهان معنوی را در دسترس ما قرار دهد، به همان نسبت از جهان توهم دورتر می شویم و به درون برهمن یا روشنایی گام می نهیم. با این بینش مرز منحنی طاقی به سرحد جهان معنوی مبدل می گردد. نکته مهم دیگر این است که چون اساس تعابیر شخصی ما چیزی است که خود واقعی میپنداریم، هنگامی که حقیقت در نظر ما گسترش می‌یابد، به تبع آن خود ما نیز وسعت میگیریم. شکل 22 به مجدداً همان منحنی را نشان میدهد، اما این بار آن را بر مبنای تعابیر شخصی انسان تفسیر میکنیم. تعبیر شخصی ما در یک محدوده زیر منحنی قرار دارد که در برگیرنده تعیین هویت ما بر اساس دیدگاه محدودمان است. تعابیر فاقد محدودیت خارج از محدوده منحنی قرار دارند و در غایت به خداوند میرسند. خط منحنی مرزی است بین هویت ما از دیدگاه خود و هویت حقیقی ما. هیوآن تأکید می‌کند که این دو مرز، یعنی مرز بین جهان مادی و معنوی و مرز بین هویت موهم و حقیقی ما، یکی هستند. میتوان گفت این تقریباً همان مرزی است که از دیدگاه ما بین زندگی و مرگ کشیده شده است. هنگامی که بدانیم ما روح هستیم، درک می‌کنیم که مرگ پایان زندگی نیست، بلکه با فرارسیدن مرگ صرفاً کالبد فیزیکی خود، یعنی واسطه ای را ترک می کنیم که آن را در مقام روح برای متولد شدن ساخته ایم. من شخصاً در لحظه مرگ شخصی حضور داشتم و با حس برتر خروج روح از بدن و الحاق آن به سایر ارواح حاضر در اتاق را مشاهده کردم. در لحظه مرگ مرز مذکور از بین می رود و ما به منزل حقیقی خیش باز می گردیم. جهان آشکار. چندی پیش طی یکی از قرائت‌ها هیوآن تجربه ای را به من نشان داد که تجلی را تشریح می کرد. متن آن نوار را در اینجا می خوانید. هیوآن: و اما تجلی چیست؟ این به توانایی درک آنچه متجلی شده بستگی دارد. توانایی فوق به خود فرد، فردیت و جایگاه دریچه حواس او بستگی دارد. آنچه که از دریچه حواس درک می شود همان است که ما آن را جهان آشکار می نامیم. هنگامی که این دیدگاه محدود وسیع‌تر شود، به تبع آن جهان متجلی نیز گسترش می یابد. به عنوان مثال، هنگامی که تو صدای ما را می شنوی، بخش بیشتری از جهان متجلی را تجربه می کنی. درست است که با حواس برتر
جهان سیالتر یا لطیفتر به نظر می آید، اما باز هم در محدوده جهان متجلی قرار دارد. درجه لطافت تجربه تو بیشتر به قابلیت تو در ادراک ارتعاشات برتر بستگی دارد تا به لطافتی که ملازم آن ارتعاشات است. این محدودیت در ادراک و حواس تو که حقایق برتر را در نظرت لطیفتر می نماید، در عین حال موجب می شود که گمان کنی با وسعت یافتن جهان غیر متجلی ارتعاشات نیز نامحسوستر می گردند. اما این حقیقت ندارد. باربارا: پس من در واقع در حال مشاهده و تجربه تمام دامنه حواس خود در جهانی هستم که آن را متجلی می‌خوانیم. هنگامی که این نمود را تجلی می‌خوانیم، در واقع به یک رشته حواس و ادراک اشاره می‌کنیم. بنابراین با گسترش این دامنه یا به قولی بازتر شدن زاویه دید یا وسعت گرفتن دامنه تجربیات، بخش وسیع‌تری از جهان غیر متجلی را درک می‌کنیم. او از هر دو جنبه صدق می‌کند، یعنی این امر در مورد ورود به حیطه ارتعاشات پستر نیز حقیقت دارد. هیوآن: انسان به دلایلی تصمیم گرفت که ارتعاشات پستر را با مفاهیم منفی، تاریکی و ناخوشایند تعریف کند. این یکی از شیوه‌های وصف آن است، اگرچه اساس این دیدگاه صرفاً سرشت دوگانه انسان و مکانیزم ادراک اوست. این طبیعت دستگاه ادراک است که ارتعاشات پستر را منفی ببیند. باربارا: در مقیاس روند کلی و طولانی تکامل بشری چه باید گفت؟ هیوآن: از دیدگاه تکامل باید صرفاً از قابلیت گسترش دریچه ادراک و حواس سخن گفت. میتوان گفت که واقعیت یا جهان عینی درون بخش بزرگتر منحنی طاقی حواس قرار میگیرد. انسان هنگامی که به فراسوی مرز استاندارد حواس یا بالاترین نقطه منحنی دست می‌یابند، ترجیح می‌دهد حواس جدید خود را تکذیب کند. هرچه انسان در مسیر تکاملی خود پیش می‌رود، منحنی طاقی بزرگتر می‌شود. شکل 21 می‌توان گفت که منحنی فوق نشانگر دامنه محدودیت‌های ذهنی بشر در این دوره تکاملی می باشد. ما باید تلاش خود را صرف بالا بردن تمام بخش‌های منحنی تا ارتفاع قله آن کنیم. این تحول می بایست در تمام فرکانس‌های ادراکی و حسی انجام گیرد، به طوری که حقیقت گسترش یافته نوین به عنوان مثال به اندازه این دستگاه ضبط صوت واقعی باشد. سپس بخش خمیده بالای منحنی به خطی صاف بدل می گردد. هنگامی که به کل دست یابیم، متجلی و غیر متجلی یکی می شوند. به عبارت دیگر، با وسعت گرفتن مخروط ادراک، جهان هرچه بیشتر به تجلی در می آید و ما نیز به تبع آن که بخشی از جهان متجلی هستیم، با جهان نوین ارتباط برقرار می کنیم. بنابراین با ادامه روند گسترش حواس در طی تکامل فردی، بخش‌های بیشتری از کیهان به تجلی در می آیند و تو می توانی با کیهان وحدت حاصل کنی. اینک می توان گفت تو در راه رسیدن به سرمنزل خیش هستی. در چنین شرایطی انسان می تواند ادراک یا حتی زیستن در فرکانس مورد علاقه خود را برگزیند و البته همین کار را خواهد کرد. این عمل وسیله است برای درک نظام ناشناخته پیچیده. می توان گفت این پدیده بازی هستی نام دارد. هنگامی که
در انطباق با وسعت آگاهی بشر، نظام ناشناخته و تبیین شده یکی میشوند، او به روشنگری دست خواهد یافت. بگذار از این قیاس استفاده کنیم که غیر متجلی عبارت است از اثر گچ بر تخته سفید. گچ سفید بر تخته سیاه نشانگر تقسیم اولیه جهان غیر متجلی به سنویت یا دوگانگی است. اثر گچ رنگی بر تخته شیری رنگ نمایانگر کیهان چندین بعدی است. اینها را می توان به عنوان مراحل توسعه ادراک بشر، خودشناسی یا خداشناسی در نظر گرفت. بنابراین هرچه به ابعاد وسیع‌تری از واقعیت دست یابیم، رنگ‌ها متمایزتر و دارای ابعاد و طیف‌های وسیع‌تری می‌شوند. موضوع این بحث همین است: آموختن بکارگیری حواس جدید در انسان. با حس باصره درونی می توانی به هر چیزی در هر اندازه‌ای و در هر محدوده فرکانسی نگاه کنی. آیا مایلی به جهان متجلی یا به اصطلاح شما بعد فیزیکی بنگری؟ یا می‌خواهی با ابعاد اتری، عاطفی یا سطوح برتر یا حتی به لایه‌های هشتم و نهم بنگری؟ حواس خود را در چه سطحی متمرکز می‌کنی؟ می‌توانی وضوح تصویر را نیز به اختیار خود تغییر دهی. مایلی به میکروارگانیسم‌ها نگاه کنی یا ماکروارگانیسم‌ها؟ خداوند به اختیار خود چنین مقرر کرده که فقط از طریق حواس متجلی شود، یعنی محدوده تجلی در اعماق تاریکی ها را خود برمیگزیند و از طریق حواس تجلی می‌یابد. در میان شما موجوداتی زندگی می کنند که نمی توانند شما را ببینند و شما نیز قادر به دیدن آنها نیستید. آنها به اختیار خود محدوده حسی متفاوتی را برگزیدند. ای محبوب من، آیا سخنان مرا درک می کنی؟ باربارا: نه، خسته شدم. این مکالمه خیلی یک نواخت شده است. هیوان: دلیل خستگی تو این است که این اطلاعات در محدوده کوچک ادراک تو متراکم می شوند. بگذار تو را به اقلیمی فراتر از این هدایت کنم تا دامنه حواست گسترش یابد. با ورود به آن دریا سبکبالی و شعف را احساس خواهی کرد. در این لحظه به مکانی رفتم که می توان گفت بسیار فراتر از اقلیم قبلی بود. هر طبقه از طبقه پیشین با شکوه‌تر و به همان نسبت ادراک آن دشوارتر بود. کاملا آشکار بود که هر یک نسبت به طبقات تحتانی خود لطیفتر و بیشکلتر بودند. راهنمای من یعنی هیوان مرا گام به گام هدایت می‌کرد. به بالاترین منطقه‌ای رسیدیم که حواس من قادر به درک آن بود. هیوان گفت اینک ما در برابر دروازه ورود به اقلیم مقدسترین مقدسات ایستاده ایم، جایی که بشر مشتاق ورود به آن است. در حالی که عطر گل یاس فضا را انباشته کرده بود، جریان گذشته خود را زیر پایم در حال عبور می دیدم. هر بخشی از گذشته که عبور می کرد، برای نگاه کردن به آن کششی در خود احساس می کردم. این کشش هر بار تعادل مرا برهم می زد و من تلاش می کردم فراسوی باربارا، زمان و زندگی های عدیدم حس بودن را در خود پایدار نگاه دارم. سعی کردم از دروازه مقدسترین مقدسات عبور کنم. هیوان: مسئله تلاش در میان نیست، بلکه باید خود را رها کنی تا در جایگاه فعلی خود باقی بمانی. این سرزمین بسیار پهناور است و فراسوی زمان و مکان قرار دارد. نیازی به تعجیل نیست. این همان است که روح در طلب آن است. در این هنگام از دروازه‌ای عبور کردم که در میان دو دسته مجسمه ابوالهول غول پیکری قرار داشت. در برابرم هیوان بر سریری تکیه زده بود. هیوان: بنابراین
ای محبوب من، هنگامی که از شفا سخن میگویی بدان که این به معنی گشودن دروازه های ادراک و احساس است تا فرد بتواند به دیار مقدسترین مقدسات وارد شده با خالق یکی شود. شفا یعنی همین، نه بیش و نه کم. شفا سفری گام به گام است در این جهت. روشن ضمیری غایت و هدف آن است. محصول جانبی این سفر شفا است. بنابراین هرگاه روحی برای شفا به نزد تو می آید، آگاه باش که در نهایت خود در طلب این است. به خاطر داشته باش که هرگاه فردی از تو کمک یا شفا طلب می کند، کلام او از معبر دروازه ادراکش می گذرد و به سوی تو می آید. این معبر می تواند باریک یا وسیع باشد. درخواست کمک برای شفای پای مجروح، یک بیمار خطرناک، یا پرسشی در باب حقیقت، هرچه که باشد از معبر ادراک عبور می کند. اما آنچه که او در طلب آن است ارضاء اشتیاق روح می باشد. در پس این درخواست ها روح در واقع می گوید مرا در یافتن راه بازگشت به سرمنزل الهی یاری کن. مرا یاری کن تا راه خود را به سوی آن مقدسترین آرامش اعصار، بادی که در گذر از اعصار حقیقت را نجوا می کند، بیابم. در این لحظه لرزه بر اندامم افتاد و با شادمانی گریستم. هیوان همیشه به من می گفت که معنای نامش همین است، بادی که در گذر از اعصار حقیقت را نجوا می کند. اکنون می فهمیدم. هیوان مرا در وضعیت مدیتیشن به این ادراک هدایت کرده بود که من و او یکی هستیم. با تک تک سلول های بدنم حس می کردم که من نجوای حقیقت در طی قرون و اعصار هستم. هیوان ادامه داد و من اینجا نشستم. من هیوان تاج جواهر نشان تفاوتی ندارد. هر یک از این نام ها مبین حقیقتی است، حقیقتی دانسته شده. بنابراین من اینجا هستم، همیشه بودم و تا ابد فراسوی زمان و مکان، فراسوی آشفتگی ها خواهم بود. متجلیم اما غیر متجلی، شناخته شده ام ولی ناشناس، و هر یک از شما این چنین در این جایگاه خواهید نشست. اینک که در حصار ادراک و حواس محدود خود ایستاده اید. اشتیاق شما فقط دانستن همین است. مروری بر فصل 20. 1. مفهوم دریچه ادراک را تشریح کنید. سرفصل‌هایی جهت اندیشیدن. 2. با در نظر گرفتن توصیف حقیقت که توسط هیوان ذکر شد، رابطه دیوار ترس درونی خود را که در فصل 14 تشریح شد با دیواری که بین آن که من مینامید و خویش حقیقیتان قرار دارد شرح دهید. سپس این رابطه را با مرز جهانهای مادی و معنوی و مرز زندگی و مرگ بررسی کنید. 3. مرگ چیست؟ 4. بر اساس آخرین اظهارات هیوان بین شما و راهنمایتان چه رابطه‌ای وجود دارد؟ این رابطه از دیدگاه خویش برتر شما چگونه است؟ از دیدگاه بارقه الهی درونتان چطور؟ در اینجا یک بخش دیگه از کتاب حال درمانی با دستان شفابخش به پایان میرسه. امیدوارم که از شنیدن این قسمت لذت برده باشید و اگر این بخش براتون مفید بوده لطفاً لایک کنید و اون رو با دیگران به اشتراک بگذارید و انرژی مثبت رو گسترش بدید. تا درودی دیگر، بدرود.